نظر من مذاکره با آمریکا برای مسئله هسته‌ای و شاید برای مسائل دیگر بنبست محضه، یعنی هیچ راه درستی وجود نداره برای این کار، بنبست محضه. امروز ما از لحاظ غنیسازی اورانیوم در این سطح بالایی قرار داریم. البته این غنیسازی رو کشورهایی که میخوان سلاح هسته‌ای درست کنن تا 90% خلوص هم میبرن. ما چون احتیاج به سلاح نداریم و تصمیم بر عدم سلاح هسته‌ای هم داریم، تا اونجا بالا نبردیم، تا 60% بالا بردیم که رقم خیلی بالایی است، رقم خیلی خوبی است و برای برخی از کارهای مورد نیازمون در کشور لازمه. ما تسلیم نشدیم و نخواهیم شد. ما تسلیم فشار در این قضیه و در هر قضیه دیگری تسلیم فشار نشدیم و نخواهیم شد.